یه حسی همیشه باهاشه. اینکه همه ما داریم دنبال چیزی میدویم که حتی نمیدونیم چیه. شاید آزادی باشه، شاید شادی، یا شاید فقط خود حس دویدنه. خودش میگه راه آدمو معتاد میکنه. تا وقتی توی جاده‌ای حس میکنی داری نفس میکشی، وایسی، خفه میشی. گاهی میشینه و فکر میکنه. انگار همه ما توی یه رویای خیلی بلند گیر افتادیم. میریم، میدویم، میخندیم، عاشق میشیم، گم میشیم. اما سوال اینجاست که مقصد کجاست؟ ته این ماجرا چی میشه؟ بهش میگیم کورتز یا کتلت بالا کورتز. آخرین باری که تو ماشین توی غذا خوردی کی بود؟ اصلا یادم نمیاد. من فکر کنم شمال بود. خیلی وقت اینجور غذا نخوردیم ماشین. یه دفعه ما ساعت فکر میکنم 2:30 شب رسیدیم اندیمش. و مثل که اون موقع آدم ها اصلا بهم خبر نمیدادن. آخی عجیب غریب بود. تا شدیم همینجوری رفتیم خونه عمه مامان، عمه سعیده اینا. ساعت 3 شب پاشد برای ما کتلت درست کرد که از خوشمزه ترین کتلت های زندگیم بود. این روزا زیاد فکر میکنه به اینکه قدیم ترا چطور بودن. وقتی پدر بزرگ و مادر بزرگش قصه هاشونو تعریف میکردن، همیشه میگفت توی صداشون یه خالصی و سادگی عجیبی بود، چیزی که امروز کمتر دیده میشه. برای اونا زندگی ساده تر بود، سختی ها زیاد بود، اما روابط واقعی تر بودن. یه سلام، یه دست دادن، یه قول ارزش واقعی داشت. امروز دنیای اطرافش پر زرق و برق تر و سریع تر شده، اما خودش باور داره یه چیزی از ما گرفته شده. انگار یه تیکه‌ای مهم، همون بخشی که اجازه میداد خالص باشیم. حالا آدما بیشتر به صفحه ها خیره میشن تا به چشمم، و او در میان این سرعت و پیشرفت حس میکنه داریم چیزی رو جا میذاریم، چیزی که شاید مهمترین بخش انسان بودنمونه. کاری که خیلی احساس زنده بودن بهم میده کار کردن با بچه‌هاست. واقعا سر و کله زدن. یعنی من موقع که با بچه‌های نوجوان کار می‌کردم یا جوانان که سن 18 ساله و اینا باشون کار می‌کردم، برام راحت‌تر از این بچه‌ها بود. ولی اینا با اون که یه موقع‌هایی مثلا دیگه زودپزه سرریز میکنه، میخواد منفجر بشه. ولی من هر شب که میخوابم واقعا صبح به این که مثلا فکر کنم دارم میرم فردا چارلی هستش باش بازی میکنم، نمیدونم مثلا راکسی هستش این کارو باش میکنم، این خیلی بهم حس زنده بودن میده. یکی از بچه‌هامون هست که هر 3 ثانیه یک بار داره میگه که تو خیلی منو عصبانی کردی، من دیگه دوست تو نیستم و قهر میکنه، روشم میکنه اونور. بعد میشه 1 2 3 دوباره به طرف میگه که حالا پس بیا بریم این بازی رو بکنیم. اینه بچه‌ها خیلی خوبه، همیشه صداقتشون، اینکه اصلا هیچ از کینه‌ای به دل نمیگیرن، واقعا خیلی چیز بزرگیه. آره. وقتی اون تو اتوبان با 100 تا سرعت به نقطه دور خیره میشه، چیزای عجیبی تو ذهنش رژه میرن. مدام از خودش میپرسه مسیر آزادی کجاست؟ آزادی چیه؟
براش روشنه که تو دنیایی که همه دارن نسخه خودشونو بهت تحمیل میکنن، آزادی شاید یعنی جرأت داشتن برای اینکه خودت باشی. اون فکر میکنه آزادی صرف نبودن دیوار نیست. آزادی یعنی شکستن دیوارای درون، یعنی بخندی بدون ترس از قضاوت، گریه کنی، شکستو بپذیری و دوباره راه بیفتی. آزادی یعنی رها شدن از همه بایدها و رهایی همون لحظه های کوچیکیه که میبینی سبک شدی. انگار میتونی پرواز کنی، هرچند هنوز روی زمین وایسادی. واقعیت اینه او باور داره توی این دنیای مدرن تنهایی عمیق‌تر از هر زمان دیگه است. هر روز پلتفرم‌های تازه‌ای ظاهر میشن که سر آدم‌ها رو گرم کنن. هزاران راه جلوشون میذارن که حتی یک لحظه حوصله‌شون سر نره. اما او بارها تجربه کرده که در شلوغ‌ترین کافه‌ها یا پرهیاهوترین مهمونی‌ها ناگهان به یک نقطه خیره شده و همه صداها براش فقط نویز شدن. همونجا بود که تنهایی رو حس کرد. به نظرش این روزا آدما بیشتر در پی شنیده شدنن تا شنیدن و شاید برای همینه که وقتی کسی واقعاً گوش میده بی اون که حرفی بزنه فقط زل میزنه به چشماش و نگاهش میگه من اینجا هستم، میفهممت. اون لحظه برای او بزرگترین لحظه زندگی میشه. گاهی دلش برای بچگیش تنگ میشه. برای روزایی که تنها دغدغش این بود شب دیرتر برسه تا بازی با بچه‌های محل زود تموم نشه. یادش میاد غروب جمعه ها وقتی با دوستاش دوچرخه سواری میکردن، هر ثانیه اون لحظه رو با تمام وجود حس میکرد. روزایی که هیچ کس نقاب نداشت. اصلاً واژه غریبی بود براشون. اون بیریایی، همون سادگی کودکانه، چیزیست که سالهاست تجربهش نکرده. حس میکنه هر چند وقت یک بار باید به خاطراتش فکر کنه. خاطرات براش مثل پیچکی هن که کنار پنجره قد کشیدن. فکر کردن به اونا رو شبیه آب و نور دادن میبینه. چون نمیخواد گرد و خاک زندگی رنگ روشن اون روزا رو کدر کنه. هر راهی رو که شروع میکنه، هر جاده‌ای که پا میذاره توش، یا هر دری که باز میکنه، این سوال براش پررنگ‌تر میشه. مقصد کجاست؟ نه روشن‌تر میشه، نه نزدیک‌تر. فقط مبهم‌تر. خودش میگه شاید قسمت بعدی این سفر یه جای غیر منتظره باشه. وسط یه روستای خلوت یا حتی توی نگاهی طریبه. راستش خودش هم نمیدونه. ولی یه چیزو مدام با خودش تکرار میکنه. سوال اصلی اینه. وقتی برسی تو قراره چه کسی باشی؟ Can you feel it? The night is getting closer, so it's the morning after. I know where I'm going, I don't know when I'll get there, but I'm ready for the road, I'm ready for the road. This time I won't let go of your hand, I need you to trust your heart. Come with me, love, our dreams are like stars. Sometimes we can't see, but they're always above. Come with me, love. Come with me, love. Can you feel it? The road is always shorter when you're heading home. I'm not afraid of this freedom,
I'm not afraid of changing. I'm ready for the cold. I'm ready for the cold. This time I cannot leave you behind. I need you to free your mind. Come with me, love. Our dreams are like stars. Sometimes we can't see, but they're always above. Come with me, love. Come with me, love. Come with me, love. Our dreams are like stars. Sometimes we can't see, but they're always above. Come with me, love. Come with me, love. Come with me, love.